وقتی میگیم نیروهای سرنگون طلبی، این وقت دو جنبش اینجا مطرح میشه. جنبش راست شامل راست سلطنت طلب جمهوری خواه و راست ناسیونالیسم‌های قومی که الان دو خط اینا رو صحبت می‌کنن، خیلی با کنار هم. این یه جنبشه. بگم ما کمونیستان، جنبش کمونیستی تو چارچوب نیروها و احزاب به اصطلاح سرنگون طلب شما اصولا این دو جنبش رو من از جنبش صحبت می‌کنم، هنوز نه از احزاب و افراد. هر کدوم از اینا به احزاب، نیروها، چهره‌های مختلفی تقسیم میشن. منتها برای شناختن اونا باید اول جنبشاشون رو نگاه کرد. وقتی میگم جنبش، منظورم فقط سیاست روز نیست. جنبش یعنی سنت‌ها، شیوه مبارزه، افق‌ها، چشم‌اندازها، استراتژی و تاکتیک و شعارهای روز هم. ولی جنبش اساساً با اینا روشن میشه. تا اونجا که به خیابون روشن مربوط میشه، جنبش عینی، انقلاب عینی در خیابون داره شیوه‌های ما، راه مبارزه ما، شعارهای ما رو مطرح میکنه. همونطوری گفتم اون شرط لازم سربلند کردن یک حزب یا جنبش انقلابی، اون شرط لازم در ایران هست و انقلابیون یه عمر میذارن برای اینکه همچین اتفاقی بیفته. ما خوشبخت بودیم لااقل تو کسی که تو سن منن 3 بار انقلاب رو دیدیم یا تحولات انقلابی رو دیدیم. تو ایران دیدیم، تو منطقه دیدیم. این بنابراین این شرایط هست، این شرایط اینی. وقتی به این نگاه میکنید، شعارهایی که مردم تو خیابون میدن هیچ ربطی به جنبش راست نداره. جنبش راست، همونطوری گفتم، از سیاست یک کمی فاصله بگیرید، وسیع‌تر ببینید. آرماناش چیه؟ ایرانیت، حقوق بشر کوروشی، تمامیت ارضی، عظمت ایرانی. این گفتمان‌های راسته. یک شعاری که تو خیابون داده شده اینا گرفتن، اونم رضا شاه روحت‌شاه. یه بخش جامعه بالاخره سلطنت طلب این شعار رو داد. ولی وقتی که مردم میرن به درداشون صحبت میکنن، اصلا این حرفا نیست. علیه دزدی و فساد، کشور ما دزدخونه است، توی جهان نمونه است، علیه فلاکت عمومی، علیه تفاوت اساسی. شعارهای مردم فقط علیه فقر نیست، علیه تفاوت اصلی بین حقوق‌های وجود و فلاکت عمومی هم هست. مسئله‌ای که همه جای دنیا هست و در ایران هم خیلی بدتر از هر جای دیگه. این رو دارن آدرس میکنن. راست برای این جوابی نداره. خودش 1000 فامیل دوره شاه بوده که افتاده جزء همون حقوق‌های نجومی بوده و مردم علیه اون اومدن. علیه فساد بودن. در دوره شاه فساد کم بود. میخوام بگم مردم وقتی که انقلابی شکل میگیره، اینطوری نیست که مردم فقط حکومت یا دستگاه رو، دولت رو مورد هدف قرار بدن. انقلاب اگر واقعا یک تحول شامل عمیقی باشه، میخواد زیر و رو کنه. به این معنا من گفتم تحولات زیر و رو کننده در ایران در شرف وقوعه. مسئله فقط این نیست که میخواد یک حکومتی رو سرنگون کنه، میخواد مناسبات عوض بشه، میخواد فاصله بین فقر و ثروت تموم بشه و میخواد خودش حاکم باشه. اداره شورایی در انقلاب 57، کسانی که همسن من اون رو تجربه کردن میدونن دموکراسی به اصطلاح با شوراها تداعی میشد تو انقلاب. هیچ کسی از پارلمان صحبت نکرد. پارلمان آمال کسی نبود. خب شاه پارلمان داشت دیگه. جمهوری اسلامی هم شورای اسلامی داره، پارلمانشه. مردم شوراها رو تشکیل دادن در کارخونه، تو ارتش، تو دانشگاه، تو ادارات تو 57 تا بالاخره حکومت بنی صدر گفت شورا پر مالیده و این شوراها بود تا وقتی 30 خرداد 60 اومدن شمشیر از رو بستن، سر شوراها رو زدن، سر چپ رو زدن، سر کردستان و کمونیستان رو زدن، تونستن سر پا بمونن. با شوراها تداعی میشد. امروز هم داره. اون موقع شوراها 3-4 ماه آخر انقلاب 57 شکل گرفت و اساسا بعد از رفتن شاه، از بعد از بهمن تا 30 خرداد 60 گسترش پیدا کرد. امروز از اولین حرکت انقلابی دارید اداره شورا رو می‌بینید. این حرف خیابونه، این بحث خیابونه. راست نماینده اینها نیست، شیوه مبارزش نیست. تا وقتی انقلابی شکل نگرفته بود، به انقلاب میگفت شورش بی سر و پاها، طغیان بی سر و پاها که همه چیز رو به هم میریزن، آنارشی، هرج و مرج، نظم و قانون به هم میریزه. هنوز هم ایدئولوژیک همینو میگن. وقتی تو خونه هاشون میشینن و تو محافل خودشون بحثشون اینه. ولی وقتی آتش انقلاب بلند میشه و همه رو داغ میکنه، اونم گرماش بهش میرسه و میاد ظاهرا انقلابی میشه. ولی استراتژیش همیشه این بوده راست که انقلاب شورش بی سر و پاست. اون دنبال رژیم چنج بوده و تغییر از بالا و با چتر نجات قدرت سیاسی پایین اومدن به حمایت از با حمایت آمریکا و غیره رژیم چنج.
استراتژیش هنوزم همینه. منتها وقتی که شرایط اینجوری میشه میگه از این نیروی انقلاب استفاده میکنم، میذارم پشت خودم به عنوان برگ مذاکرات آمریکا رو میارم که منو ببره از بالا با چتر نشاط پایین کنه. میگم جامعه رو ببینید، منو بذار اینجا آرومش کن. میبینید داره نه تاک نشان خواهد ماند، نه از تاک نشان میاد، نه از تاک نشان. این مردمی که میبینید میخوای اوضاع رو آروم کنم و سر جاش بذارم، بیا دنبال من. همون کاری که خمینی کرد مقابل حکومت شد. بالاخره کنفرانس گوادلوپیا رفتن گفتن این جامعه‌ای که ما می‌بینیم شب روش میاد قدرت، اونم بیخ گوش شوروی اون موقع. بهترین چیز چیه؟ اسلامی که تو افغانستان هم بدن امتحانش کرد. تو افغانستان اسلام بلند کردن که روسیه رو بلند کنه، تو ایران اسلام بلند کردن که به دامن روسیه نیفته. امروز هم وقتی که خیابون بلند میشه برای راست خیابون فقط این معنی داره: اعمال فشار، اهرام فشار به دولت‌های غربی، بورژوازی جهانی که آقا بیا هم طبقیات رو تو ایران نجات بده، من نمایندگی میکنم، من رضا پهلوی. همینجا معنی دیگه ای نداره. این برای نفس این جنبشی که گفتم از دیمار شروع شده، از لحاظ عینی و ابجکتیو جنبش راست رو دستش رو میذاره تو سنا، محدودش میکنه. قرار نبود اینطوری بشه. اگر یادتون باشه سلطنت طلبها حتی داشتن چراغ سبز میدادن با جنبش سبز، به دبستانشون رو با اصلاح طلبها شروع کرده بودن. اگر یادتون باشه احمدی نژاد هم کم کم کوروشی داشت میشد. این فعل و انفعالات بالای سر مردم داره میفته. ولی خیامور که میاد میگه تمام ماجرا، این ماجرا هم تمومه. دوباره باید مهرا رو چید. دوباره باید شطرنج سیاسی رو گذاشت یه جور دیگه چید. دارن آشپزمون میکنن این مردم. و به این معنا انقلاب از یک طرف راست رو تحت فشار قرار میده چون زمین عینی بازی اون نیست، و از طرف دیگه این امکان رو بهش میده که به عنوان یک اهرم فشار بذاره رو بورژوازی جهانی، دولت‌های قدر قدرت جهانی بگه بیاید پشت من، امکانات رو بدید به منو به رسمیت بشه. این حرکتی میخواد بکنه. انقلاب همینجا واسه شما